سلام، خوبی؟ قرار بود آگهی صفحه چند چاپ شه؟ الان نگاه میکنم. خداحافظ. وای روزبه ترسیدم. سلام مامان، خوبی؟ ببخشید ترسید. ببین چه لباس خوشگلی پوشیدم. کی واسش اینو خریدی؟ چه بهش میاد؟ معلومه که بهش میاد. انقدر بهش میاد که حواس کرد یه دونه دیگه هم عین همین برای روز مادر برای مامانش بگیره. هی بهش گفتم حالا کوتا روز مادر، گفت نه نه من عجلی دارم، من عجلی دارم. ببین ببین چقدر خوشگله. آره خیلی قشنگه. قربونه دست دخترم بره. دست دختره تو بابای دختره. بپوشش. بعدا میپوشم، روز به علا یکم خستم. الان خیلی بامزه میشه. تو و ماهور یه جور لباس با هم بپوشید نه؟ آره خیلی بامزه میشه. دستت درد نکنه. الهام این اولین روز مادریه که تو مامان ماهوریه. چی؟ میگم این اولین روز مادریه که تو مامان ماهوری. آره آره. کفت نبرید یه لباس عین همینو برات پیدا کردم. چرا کف کردم؟ خب بگیم بپوشش. روزبه
روزبه جان من خیلی خستم، یه چایی به من میدی؟ ممنون. به این همه روزنامه چیه خریدی؟ اینا؟ چیزه، هیچی، به توش آگهی چاپ شده دیگه. وا ما توش آگهی چاپ کردیم که مردم بخونن بهمون زنگ بزنن، نه اینکه ورشون داریم بیاریم تو خونه یادگاری نگه داریم. و اعلام اینطوری که من بازم موندم تو خونه بیکار. شیشه کثیف بود، گفتم برای تمیزکاری کم نیاری. اینا اندازه یه شیشه یه برجه. خونه ما چقدر شیشه داره؟ اینقدر بس سوال جواب نکن روزبه. بچه رو بده برم غذاشو بدم. خیلی اگه زحمتی نبود چایی هم به من بده. باشه خیلی خوب. خود عصبی هست. من همه تو مذاکرم، اول من باید بگم. مامان جان پس فردا شب عروسی پسردایی بابای انوشه، بعد انوش هم الان دم دره که با هم بریم براش کت شلوار بخریم. بعد من تا الان به شما نگفتم که شما رو تو عمل انجام شده قرار بدم. حالا برم. مامان میخوام برم پارک برجداری، تاپ بازی و شطرنج بازی. برم. مامان شنیدی؟ شنیدم. برم. برو هر جو دلت میخواد بری. من چی؟ برو زود برگرد. ماما انوشه ها، همون که شما ازش خوشت نمی اومد، نمیخوای نظری برم؟ نه. عصبانی؟ نه، گفتم هر کن میخوای بکنی بکن دیگه. دلم که میخواد برم ولی خب گفتم برو دیگه، برو هر کن دلت میخواد بکنی بکن، برو با انوش جانت هر جا میری برو. برو که میگه یعنی رفتم به مخش. نرفتی. درست حرف بزن. پس فردا که قرار بری عروسی کیکی بابای انوش، روز مادر آقا. یعنی به خاطر همین ناراحت شد. خب اصلا نمیرم. الان انوش هم میفرستم خودش بره کوچه‌الواری. ماما من پس فردا نمیرم که روز مادر با هم باشیم. باشه؟ گفتم برو هر جا میخوای بری. امیر چی میخوای دیگه؟ میخوام راضی باشی. راضیم. الکی. امیر گفتم راضیم، برو خستم کردی. الان خودم سر حالش میارم. وقتی بفهمه بچه درس خونه با ادب بیازارش چیکار کرده، ذوقش میزنه بالا، عصبانیتش میکشه پایین. حالا ببین. مامان گلی، یه خبر خوب دارم برات بگم. بگو. نتایج کنکور تیتوشنو زدن تو سایت، قبول شدم ها. خداییش؟ آره. به سلامتی، مبارک. همین. خب چیکار کنم؟ بزنم تو سرم حلوا حلوات کنم؟ اون مثل اینکه شما دوست داشتی من تیتوشان بشم ها. شادی مگه واسه من قبول شدی؟ تو هر چی شدی بر خودت شدی. مام میشه بگی از چی انقدر خون به جگری؟ بچه ها میشه چند ساعت منو به حال خودم بزنی یا نمیشه؟ آمان جان به خدا من انوشه اسمسی ردش کردم رفت دیگه، ناراحت نباش. لطف کردی دستت درد نکن. حالا شما میرین یه وری یا من برم؟ یعنی یا جای ماست یا جای شما؟ علکی فلکی چیزی میگه ها، بلدی سر کار کی بهش چی گفته، این اعصابش ریخته به هم. مگه نا قربونت برم. آخه تو پلکات کجا میافته؟ من میگه برش دارو ببر بخوابونش. با
عشق رفتیم مراش یه کادو گرفتیم زد ذوقمون رو فنا کرد دیدی؟ گوتو از کجا داره میاد؟ غذا که رو گاز نیست. مامانت سوخت. اولش این همه روزنامه میگیری بعد به این آتیشش میزنی چرا؟ روزنامه ای که زیر پاته رو باز کن صفحه هفتش رو بخون. من مادر هستم. خب که چی؟ راجبه یه خانم بی کس و کاره که پارسال توی از یه ماشین بهش میزنه و دوچار فراموشی میشه. حالا که حافظش برگشته مدعی شده که به موقع تصادفی بچه نوزاد داشته که دزدیدنش. روز به اون بچه پشت گردنش خاله بزرگ قهوه‌ای داره. یه عالمه نشونیای دیگه که همش با مامور ما یکیه. یز حدت بهزیستی گفت ما او رو از یزد به تهران آوردن. نوشته خانم افسردگی حاد داره. حرفش قابل استناد نیست مگه نه؟ سلام، لیلا گلی خودم. سلام. آدر بچه های من چطوره؟ خوب. ها؟ خوبم. آه خوبی. همسر مهربان. خوبم، تو خوبی؟ آره خوبم. اوه، که بوی غذایی به چی درست کردی؟ هنو که نفختم. نفختی هنو؟ ولی بوی خوبیه. حالتتون چی بوده که وضعیتتون این شده؟ هیچی به خدا بابا احیانا شما با مامان دعوت نشده بچه شدی؟ تا حالا دیدی من و مامانت با هم دعوا کنی؟ پس چرا امروز یه جوریه؟ چه جوریه؟ به من گفت هرچه میخوای با انوش بری برو با انوش بابا انوش؟ تیز هوشان قبول شدن میگه نمیخوای نرو تیز هوشان تیز هوشان تو تیزوشن قبول شدی تو خوبه که تیزوشن قبول شدی که میخوای نرو نه دیگه بابا با تو شوخی کرده امیر تو هر جا با انوش میری نرو شادی تو تیز هوشان تو برو بابا خان ماما خانوم از ما بعدش اومده اصلا گلی مولی که نمیگه هیچی من گفت خستم کردی تیزوشان منو نادیده گرفت تیزوشان میکنه جو میکنه بریم امیر گلی، شادی گلی، مامانتون نمیره واسه شما. هر چی کی میگه به خاطر دوست داشتن شماست و عشق بی حد و حصرش نسبت به شما. اخیرا. از چشش افتادی؟ ده ها. گوشتون میدونه من؟ ببین بچه ها، درسته که مادرتون در کلیت یه خورده چیزه. ولی کلن که چیز نیست که.
کافی همین امروز که در اوج عصبیت هست به جزئیات رفتارش فکر کنید تا بفهمید چقدر شما رو دوست داره. ای بابا میگم تیزهوشان. ده ها. اصلا این چیه؟ اینجوری فایده نداره. باید جزئیاتش رو بکنم تو چشمتون تا عقل و انصافتون برگرده سر جاش. شما در تلاشین که به ما رویه بدین ولی چه واسه خودتون هم رویه ندارین. بریم. بچه ها بچه ما رو گذاشتن سر راه، ولی خانمه میگه موقع تصادف بچه شو دزدیدن. شاید اون کسی هم که بچه رو دزدیده بعدا دچار عذاب وجدان شده، بچه رو گذاشته یه جایی که مردم ببینن بیارن تحویلش بدن. منظورت چیه؟ ممکنه این زنه واقعا مادر ماهور باشه. نه نیست، مطمئنم نیست. اگه مطمئن بودی نمیرفتی روزنامه‌های دکه سر خیابونو بخری بیاری اینطوری یادش بزنی. مادر ماهور منم روزبه. شاید هم اگه از بچه و مادرش آزمایش دی ان ای بگیرن معلوم بشه که این زنه مادر ماهور نیست و خیال هممون راحت شه. اگه بود چی؟ ببرین دو دسته تحویلش بدیم. آره الهام، این زنه که مقصره هیچی نیست برای چی با تا آخر عمرش بچهش رو نبینه و همینطور خون دل بخوره؟ روزبه من بچه همو به هیچ کس نمیدم. مطمئن باش من بچه همو به هیچ کس نمیدم. الهام چه برنجی بشی این؟ نه لیلا موسا سواد نزده تو سینک. سواد؟ سواد ششم اگه کسیفه کسیفه؟ تمیز؟ تمیزه که خب لیلا گلی وکی حوث لوبیا پلو کرده که تو واسهش درست کرده پشکی اینا بلا فکر میکنی من نمیدونم که هرچی امیر عوض کنه تو واسهش درست میکنی؟ کلن یه واسه گوشت مونده بودی واسه لوبیا کردمش لوبیا پلو. تا دیگه نونو که دیگه واسه شادگلی تیزهوشان انداختی. مجبورم سیب زمینی تموم کردیم. من خرید نکنم یه هل پوکم نمیاد تو این خونه. سلام مامان خوبه واسه روز مادر بهت بدن؟ رفتیم پار با اجدری کشیدم. قادر رو آدم قبلش نشون میده؟ ببینم کی هست حالا؟ خودتی دیگه خیلی مثل خودته. این مثل منه؟ شایی این مثل منه؟ من قد چاقم من قد چشم برقلوم بیده هست؟ لیلا خیلی قشنگی که نیا کن تمام حالت چهره شبیه خودته. آفرین داشایی خیلی خوبه بیا. یعنی خوشت نیمه؟ چرا خوشم اومد؟ برو دنبال کارت دیگه دستت میخوره به این مایتاب داغ میسوزی تا اول میزنی. برو ده ها بچی همچی میکنی لیلا تو؟ تو چرا همچی میکنی؟ چرا در گوش من داد میزنی؟ پیمان نه هیچی به کارت برسه خیلی خوب خوبه. عکس خیلی خوب شده نه؟ خیلی حتمیه که گرفتی؟ بچه ما بقیشو بیارین دیگه. ببینیم بچه ها یکی از عرصه هایی که
میتونه جزئیاتی از مهربونی مادرتون نشون بده همینجاست. میز قضا. این میز میتونه بخشی از مهر و محبت مادرتون رو بریزه بیرون. یعنی چه جوری؟ ببینید، مادرتون از صبح تا الان سر پا بوده تا این غذای خوشمزه رو واسه ما درست کنه. خسته است، گشنه است، ولی همین که میشینه پشت این میز، تا حالا دیدین هیچ وقت قبل از این که غذا برای شما بکشه یه دونه برنج بذاره دهن خودش؟ شما هیچ وقت فکر کرده بودین که همین یه کار مادر چقدر مهر و محبت توشه؟ خودش داره از گشنگی پرپر میشه ها، ولی اولویتو داره میده به شما. خیلی ها، خیلی خیلی نیست، اندازه همیشه است. همینم بهش مرسه میخورن تموم میشه. نوش جونشون، خونه بابا مامانشون نخورن کجا بخورن؟ هیلا جان بیاین بخوریم بچه‌ها، بفرمایید بیاین، بیاین نوش جونتون. به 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 به، چی درست کردین اینجا؟ بیا داره واسه تو میکشه اول امیر خان، گل تعدیگه هم داره میذاره واسه امیر گلی. بکشیم بخورین سرد نشه. لیلا اینا بچه هاتان ها بکشن بخورن سرد نشه؟ اشکال نداره بابا، خودمون میکشیم. نه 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 نه، اتفاقا خیلی هم اشکال داره. لیلا تو چت شده؟ چرا جزئیات ریخته به هم؟ یعنی چی؟ یعنی چی؟ یعنی واسه بچه هات غذا بکشت بخورن، یعنی بهشون عشق ببرد. لیلا اینا از رگ و پی تو هستن ها، اینا از وجود تو هستن. اون وقت میگی؟ اون وقت من براشون غذا نمیکشم. مشکل همینه؟ ده ها، مشکل بزرگتر از این حرف هاست لیلا خانم. عواطف بچه هات چطور پت شده رفته پی کارش؟ اون وقت تو داری؟ من یه امشب محسن گشنم بود، اول برای خودم غذا کشیدم. باید به همه تون جواب پس بدم؟ ببخشید ها، حرف من این نیست، حرف من اینه محسن. که من الان حوصله هیچ حرفی رو ندارم، ببخشید. کار از این حرفا گذشته بابا. بلکل از همه همون متنفر شده، از امیر، شاهین، من تیزهوشان. الو سلام، من زبیلاری هستم، روزبه زبیلاری. حالتون چطوره؟ خوبین؟ ببخشید من مزاحمتون شدم. بله بله، بفرمایید، من یادداشت میکنم. مرکه تشریف میاریم. حتما. می فهمیدی؟ بله عذرخواهی می کنم، یه چند لحظه گوشی لطفا. من به جای زحمت بکش برای من مرخصی رد کن. نیم ساعت دیگه جلسه مدیرای فروش ها. سرم خیلی سنگینه، حالم اصلا خوب نیست، فکر کنم حال آلودگی هواست. من میرم. خداحافظ. خداحافظ. من منظور خاصی ندارم، فقط میخواستم ازتون بپرسم که اگه یه موقعی والدین بچه‌مون پیدا بشه تکلیف چیه؟ بستگی داره، معمولا که این اتفاق نمیفته، چون کسی که بچه‌شو گذاشته باشه سر راه مجرم محسوب میشه. اگه یه وقتم پشیمون بشه حبس طولانی مدت در انتظارشه.
بله اینا رو همون اولم فرمودید. من منظورم حالتهای دیگه است. حالتهای دیگه مشمول حال شما نمیشه، چون ماهورتون پسر برست بوده. خب پس یعنی شما مطمئنید یک کسی به عنوان پدر مادر ماهور به شما مراجعه نکرده؟ خیالتون راحت باشه، بدون ترس و نگرانی بچهتون رو بزرگ کنید. برای خیلی متشکر از راهنماییتون. موفق باشین. خدا حافظ. خواهش میکنم. خدا نگهدار. اینو چه گرفتاری شدیم بابایی. میدانم شما ماهور خانم را به فرزندی قبول کرده. دیروز مطلبی در روزنامه خواندم که مرتبط با او بود. مادر بیچاره ماهور نیز مانند شما بچه را دوست دارد. بچه بس و بیشتر از شما. به هر حال این بچه پاره تن اوست. بهتر از خودتان در این رابطه اقدام کنید، وگرنه خدا شاهد است من این کار را میکنیم. شما برای این بچه زحمت زیاد کشیده اید، اما یادتان باشد مادر واقعی ماهور خانم در رنج و عذاب روحی است و اگر شما بچه را تحویلش ندهید تا آخر عمر و در هر دو دنیا مدیون خواهید بود. سلام دوبتر. سلام. سلام. چه زود برگشتی؟ سرم سنگینه، شهر رو دوده امروش. ماهورمو بده دلم براش یه ذره شد. وای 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 وای. خیلی خوب خیلی خوب. انگه فشارش تا له کردی بچه رو. چای بیارم برات؟ میگم روز به یه چند روزی بریم خونه مامانم اینا. هوا کثیفه، یه دیدی مشکلی برای این بچه پیش اومد. کارتو چی کار میکنی؟ من مرخصی نگرفته خیلی دارم. میگیریم یه دو سه هفته میریم واسه خودمون. اول میگی چند روز، بعد میگی دو سه هفته. قضیه چیه؟ بعد میخوام حال هوامون عوض شه. الهام، الهام جان، من شوهرتم، بهم دروغ بگی میفهمم. خالیه؟ به نظر طرف دنبال چیه؟ پول؟ تو این اسمی از پول آورده؟ نه، ولی دنبال اخاذی و حق و سکوته، وگرنه تا حالا قضیه رو علنی کرده بود. هر کس خیلی بارو خوب میشناسه. روزبه یه دقیقه بیا، کارت دارم. خلافکاریم که فرار کنیم. مگه خلافکارا فرار میکنن؟ روز به ساکتو جمع کن بریم. چی داری میگی الهام؟ اومد فردا یکی یه نامه دیگه برامون فرستاد. اون وقت باید فرار کنیم. تا کی میخوای فرار کنی؟ تا آخر عمره؟ آره، تا آخر عمرم فرار میکنم. من به خاطر ماهور حاضرم همه کار بکنم روز به.
شنیدی؟ همه کار کارمو ول میکنم میرم یه گوشه دنیا که کسی من نشناسه. الهام جان منم به اندازه تو ناراحتم، منم خیلی دلبسته این دختر شدم، ولی نداره. اگه دوستش داری ولی نداره. فقط یه دقیقه به حرفای من گوش کن. گوش کردم حرفاتو، گوش کردم حرفاتو، ارث زد. امکان نداره من این بچه رو به کسی بدم روز به، امکان نداره. خیلی خوب یادت رفته چجوری ساختمونه بسیسی و بالا پایی میکردی؟ چقدر بدبختی کشیدیم تا یه بچه بهمون بدن. نه یادم نرفته، ولی چیزیه که دیگه پیش اومده دیگه. ها؟ چیزیه که پیش اومده. همین. من چه فرقی با مادر واقعی این بچه دارم جز این که به دنیاش نیاوردم؟ اون خانم اگه بچهشو بهش ندن نابود میشه، ولی اگه بچه من ازم بگیره من هیچیم نمیشه. این وسط اصلا من مهم نیست. اگه جونم واسه بچه‌م در میره اصلا مهم نیست. بروز به من نمیذارم، من نمیذارم بچه‌م با کسی بدم. هر کاری لازمه میکنم، ولی ماهورم، ماهور گلیمو نمیذارم به کسی. خب باشه خانم، نرزه نرشو تو بگی. خب حالا انقدر خودتو ناراحت نکن، بیا بریم خونه بابا نصیرین. ها یه چند روزی اونجا میمونیم تا ببینیم چی میشه. باشه؟ نه من اونجا نمیام، بریم خونه مامانم. اینا سخته، سختمون میشه. تو باید بری سر کار، این بچه باید به مهدش برسه. نمیشه عزیزم. باش بریم خونه بابا نصیر و یه روز به هیچی بهشون نگی. من قصه میخورم، هم نمیخوام کسی بشینه نصیحتم کن. باشه خیالت راحت باشه، اصلا خودم دکارش میکنم که کسی اصلا چیزی بو نبری. خوبه داره نگامون میکنم، میفهمیم ما ناراحتیم. حالا خودو جمع جور کن بریم بیرون عزیزم. تو دختری، سلیقه مامانو بهتر میدونی. سلیقه مامانو این روزا نمیشه فهمید. حالا بفهم، بریم یه چیزی براش بخریم بدیم بهش، دوباره تحویلمون بگیره. میترسم یه چیز بخرم اوضاعمون بدتر شه. ندی با کادوشا این چی کار کرد؟ نه ترس، اعتماد به نفس داشته بود. مثلا تیزهوشانی ها فرق کردی با چیزی که قبلا بودی. سلام بچه. سلام بابا. میخوام یه پیشنهاد بهتون بدم که نتونی ردش کنی. من امروز سر کار خیلی فکر کردم. حق با مامانتونه، این خونه واسه مامانتون حکم محل کارشو داره. هزار تا مسئولیت، هزار تا گیر و گرفتاری، همینه که دست و بالش بسته است دیگه. بیشتر آدما توی محیط کارشون یه جوریه. خود من قمبرزاده همیشه بهم میگه محسن تو یه جوری هستی. بابا میشه منظورتو تو دو تا جمله بگی؟ ما باید مادر رو در یک موقعیت رها قرار بدیم تا بتونه عواطفش رو بریزه بیرون. موقعیت رها دیگه چیه؟ یعنی این که از محیط کارش پرتش کنیم تو دامن طبیعت. این خونه برای مادرتون حکم زندان رو داره، احساساتش قفل شده. ما باید اونو پرتش کنیم توی طبیعت تا رها بشه. رها که شد همه چی درست میشه. چه؟ به من اعتماد کنین دیگه. ببخشید میشه برین جلساتونو یه جای دیگه بذارین؟ من سرم درد میکنه، دو دقیقه چشمو بستم. لیلا گلی جمع کن، میخوایم بزنیم به عالم طبیعت. میگم سرم درد میکنه، دارم میمیرم، هیچ حال و حوصله‌ام ندارم. بچه نشه دیگه، میریزم تو طبیعت حوصله‌ات برمیگرده سر جاش. بودو محسن. محسن بچه خیلی خوب آماده شو میدیم. یالا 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 بوده این بوده ببینم. جونم عزیز من،
حالا تا ببینیم میشه نمیخواد آقا این سنگینه نمیخواد خیلی ممنون خیلی ممنون آقا مادر خدا به سلامت اگه فخر اینو از اینجا نرفتم چرا میگفت اومده قبضای مونده آب و برق و ورداره برای پرداخت کلید کرد یه چیزی دستی بهش بدم علافه دیگه بلش کن برو بش آدم علاف هم همیشه وباله بش وقتی که این هفت سنگ ها چیدین رو هم نگه بعدش دو گروه میشیم یه گروه توپ به دست بعد بزنه این سنگ ها را بیفته چطوری؟ کمتر بیفته توپ بیشتر بره تا بتونه زودتر این سنگ ها رو هم دیگه بچینه و برنده بشه مثلا اینجوری الان مامانتون برنده هم میاد لگالی من بچه ها رو توجیهشون کردم یه دست خانوادگی با هم هفت سنگ میزنیم صفا شما بازی کنیم من میخوام هم پیاده روی پیاده روی؟ اصلا هفت سنگ و ولش پیاده روی رو عشقه اونم با گلای باغ زندگی دینا منم میام من همینطور منم همچین شما به هفت سنگتون برسیم من حوصله ندارم دو قدم نرفته بیفتیم به قرض زدن خسته شدم فلان بیسار مامان قر نمیزنی فلانا بیشتر هم نمیده نه حالا میخوام راه برم حالا راه میرو وسط راه برم نمیگردون اینا وسط راه برم نمیگردون حوصله جنگ و دوام ندارم جنگ و دوام نگه بیافتیم جونم اصلا من خورد کنیم اصابش خورد کنیم اصلا نمیخوام میخوام تنهایی برم لیلا این حرفا چیه میزنی؟ چیجی یعنی تنها میری؟ ما یه خانواده ایم ها موسیقی من گفتم ما خانواده نیستیم میرم زود برمیگرم دیگه از دامن طبیعت بهتر که نشد هیچی ولمونم که از رفت بگم اونم دیگه لازم نباشه دوره انوش خط بکشم مامان که نداریم حداقل انوش داشته باشه اها این حرف شما میزنی؟ اصلا بهتر که رفت بودو بجومین امی بودو دیگه بودو ببینید اگه مامانتون میموند نمیتونستیم بریم رو نقشه بی یه نقشه کشیدم که مولا درزش نمیره یالا بجومین مشکول نقشه شین یالا بجومین دیگه میجومین یا چی؟ بابا اول باید نقشه تو بگی الکی نمیشه بجومین نمیشه نقشه من خصوصیه تنها کاری که شما باید بکنین اینه که یه جا سود چین همونجا کمین بکشین یالا سریع بیا بریم شنشن امی بره با یه لنگه از اون کفشتو میخوام چی؟ کفشتو یه لنگش رو میخواد یالا سریع دارو شاهی تو همون پیرانسه دارو این بابا آره شادی اون کتابت هم من بابا کتاب میگم که ما دوتا که هیچی ولی بهتر نیست با شادی مشورت کنی بده من کتاب تو دود بابا دود بابا خوبه اون نمیگه برای چی میخواد کسی بده من درو میاد درو الان چیکار کنم بابا کسی کنی نداره خب من الان کفش ندارم ای بابا کجا کم میکنی بابا یه نقشه من سریه تو میگه بده چیه چیکار کنم خب حالا بده من بیا یه سوت چین دیگه کفش ندارم من برم بابا همین لنگه برو دیگه برو بابا خرابش بیا نمیخوام اومدین که بمونی؟ یعنی منظورش اینه که خیلی خوش اومدین خیلی ممنون البته من به بامانسیر گفته بودم نگفت بهتون؟
فردا روز مادره، حتما سر شلوغ شده یادش رفته. حالا طوری شده؟ نه نه نه، این مدیر ساختمونمون سمپاش خبر کرد یه هو بعد دستمون مون تو پوست گرد دیگه. اینه که گفتیم برای ماهور بده. آره دو روز اومدیم اینجا که مزاحمتون باشیم دیگه. بابا چه حرفیه، چه مزاحمتی، خیلی کار خوبی کردین. قدمتون سری چش، اتاق حامد در بس مال شما. بله میشه یکم بیشتر بمونین، ماهور آدم ها تنهای در میاره. بیا بقل من. نه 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 صبر کن، تو بچه رو میندازی. میاد بقل خاله مری. بیا قربونت برم، دلم تنگ شده بود. الهام جان بچه رو چقدر سفت چسبیدی. با بده بچه رو دیگه. الهام مری خانم خود بچه رو بقل کن. الهام عزیزم خود بید بقل. الهام الهام خوبی؟ رنگ روش یه ذره پریده؟ الهام یه لفظی بیاد یه چیزی. باید عوضش کنم، ببخشید. الهام، الهام جان، اتاق حامد. ببخشید. چی شده؟ چیزی نیست، شما به دل نگیر، یه کمی چیز شده این حساس؟ آره، یه کمی حساس شده. به چی حساس شده؟ چی؟ به چیز این من ماشی مونده بیرون، برم بیارمش تو حیات. الان میرسم خدمت. جفتشون حساس شده.